درود عزیزان دل دکتر شوبیر. در این ویدیو میخوام در مورد رژیم کیتو و نحوه انجامش صحبت کنم. این غذای خاصی نیستش که باید سفارشش بدید یا یک کتاب پیچیده نیست که بخونید و طبق اون عمل کنید. رژیم کیتو به سادگی تغییری در نحوه غذا خوردن شماست و ادعا میکنه که بدن شما رو به یک دستگاه چربیسوز تبدیل میکنه. رژیم کیتوژنیک یک برنامه غذایی پرچرب و کم کربوهیدراته. با خوردن چربی‌های بیشتر و کربوهیدرات‌های بسیار کم بدن خودتون رو در حالت کیتوزیس قرار میدید. یک حالت متابولیکه که در اون بدن شما به جای سوزاندن کربوهیدرات برای تولید انرژی چربی میسوزونه. این رژیم اغلب منجر به کاهش وزن سریع و قابل توجهی میشه. در این رژیم میتونید با خوردن استیک، برگر، بیکن و حتی خوردن پنیر که پرچربه وزن کم کنید. رژیم کیتو باعث شده که هزاران نفر کربوهیدرات رو با غذاهای پرچرب معامله کنن و دلشون برای شکر و نان اصلاً تنگ نشه. اگر عضو چنل من نیستی حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم روی او قرار بده. اگر هم از این ویدیو خوشت اومد و برات مفید بودش حتما لایکش کن. وقتی در کیتوزیس هستید این به این معنیه که کبد در حال ساخت کیتونه. پس یکی از اولین چیزهایی که متوجه خواهید شد افزایش انرژی در شماست. شما این سوخت فوق‌العاده رو دارید که بدنتون از چربی‌هایی که اکنون در جریان خون شما هستن ایجاد میکنه. این مثل تغییر سوخت یک قطار قدیمی که از زغال سنگه به یک سیستم هوشمند برقیه. یکی از چیزهایی که توجه رو برمیانگیزه اینه که مثل رژیم‌های دیگه هوس شیرینی نخواهید کرد. حالا وقتی این رژیم رو شروع کردید چگونه متوجه بشید که در کیتوزیس هستید؟ نفستون بوی شبه فلز خواهد داشت و همینطور ادرار شما بنفش رنگ خواهد بود که این یکی از علائم بارز کیتوزیس هستش. در این روش چه غذاهایی می توانید بخورید؟ غذاهای سرشار از پروتئین مثل گوشت گاو و بره، مرغ و بوقلمون کاملا آزادن چون این گوشت ها چربی دارن و این دقیقاً اون چیزیه که شما باید در این رژیم به عنوان ماده اصلی دریافت کنید. پس آجیل، دانه ها و روغن هم آزاده، یعنی روغن آووکادو، روغن نارگیل، روغن زیتون، کره و ماست پرچرب در لیست غذاهایی که میتونید بخورید وجود دارن. این غذاها پرچرب هستن ولی در واقع برای شما مفید هم هستن. اما در غذاهایی که نباید بخورید ما مواد غذایی مفیدی هم داریم که برای سلامتی بسیار مفیدن اما نباید مصرف بشن. همونطور که در تصویر میبینید نوشابه نباید بخوریم. اینو همه میدونیم اما سیب یا هویج چه مشکلی دارن؟ اینها رو میوه ها و سبزیجات با گلایسمی بالا میدونیم. اینها خیلی سریع در جریان خون به گلوکوز تبدیل میشن و اون چه ما در رژیم غذایی میخوایم انجام بدیم کاهش دادن میزان گلوکوزی که وارد جریان خون میشه چون گلوکوز کیتوزیس رو قطع میکنه. پس ما میخوایم از نان، پاستا، غلات، کیک، آب نبات، پای و کلوچه اجتناب کنیم. میدونم که میتونه اجتناب از این مواد غذایی سخت باشه اما نیمه پر لیوان رو هم نگاه کنید که چه مواد غذایی پرچرب و خوشمزه‌ای رو میتونید به راحتی میل کنید و وزن کم کنید. هر کسی رژیم کیتو رو آغاز میکنه میدونه که باید چه میزان چربی، پروتئین و کربوهیدرات در رژیم غذایی روزانه‌اش داشته باشه. به طور متوسط 70 تا 80% چربی از کل کالری روزانه، 5 تا 10% کربوهیدرات و 10 تا 20% پروتئین پیشنهاد میشه. برای یک رژیم غذایی 2000 کالری این معادل 165 گرم چربی، 40 گرم کربوهیدرات و 75 گرم پروتئینه. ایجاد هر گونه تغییر بزرگ در سبک زندگی یا رژیم غذایی میتونه چالش برانگیز باشه. به خصوص اولش. تعداد زیادی عادت جدید برای یادگیری و عادات قدیمی برای حذف کردن وجود دارن. اما بارها دیده شده که با گذشت زمان رژیم کیتو به عادت طبیعی مردم تبدیل میشه و به من گفتن که نتایج چشمگیر که گرفتن واقعا ارزشش رو داشته. خب حالا بهترین راه برای شروع یک رژیم کیتوژنیک چیه؟ در این ویدیو میخوام 3 مرحله برای موفقیت در رژیم کیتو شرح بدم که بهبود و پیشگیری از بیماری‌های قلبی، دیابت نوع 2 و بیماری آلزایمر هم کمک خواهد کرد. برای شروع رژیم کیتو به صورت مناسب و درست 3 توصیه کلیدی برای شما دارم. 1. غذای مناسب بخورید. 2. به مقدار مناسب از اون غذاها بخورید. 3. برای آنفولانزای کیتو آماده باشید.
خب حالا بیایید با غذا شروع کنیم. هدف شما به طور مداوم جایگزینی غذاهای سنگین کربوهیدرات دار با غذاهای کیتو دوسته. این به شما کمک میکنه کالری کمتری نسبت به قبل بخورید و به شروع و تداوم کیتوسیس کمک بشه. مواد غذایی که نباید بخورید شامله لوبیا، نخود، عدس، بادام زمینی، غلات مثل برنج، ماکارونی و بلغور جوید و سر، لبنیات کمچرب، قندها و شیرین کننده های اضافه شده به محصولات غذایی، نوشیدنی های قندی از جمله آب میوه و نوشابه، میان وعده هایی مثل چیپس سیب زمینی، پفک، چوبشور و تنقلات دیگه. اکثر میوه ها رو نباید بخورید به جز لیمو ترش، گوجه فرنگی و بخشی از خانواده توت ها. سبزیجات نشاسته‌ای از جمله ذرت، سیب زمینی و نخود فرنگی. چربی های ترانس مثل مارگارین یا سایر چربی های هیدروژنه. اکثر الکل ها از جمله شراب، آب جو و کوکتل های شیرین شده. مواد غذایی که میتونید بخورید. نمونه های خوب برای بخش کربوهیدرات کیتو: گوجه فرنگی ها، بادمجان، مارچوبه، کلم بروکلی، گلکلم، اسفناج، لوبیا سبز، خیار، فلفل دلمه‌ای، کلم پیچ، کدو سبز و کرفس. نمونه های خوب برای بخش پروتئینی کیتو: مرغ، بوقلمون، گوشت گاو، ماهی سالمون، ماهی تن، میگو، گوشت بره، تخم مرغ، پنیرهای طبیعی و ماست یونانی ساده بدون شیرین کننده. نمونه های خوب برای بخش چربی کیتو: روغن زیتون و خود زیتون، روغن آووکادو و خود آووکادو، آجیل ها، نارگیل و کره های گرفته شده از آجیل طبیعی که بدون شکر باشن. خب حالا که غذاهایی که میتونید بخورید و نباید بخورید و بهتون گفتم، باید بدونید که فقط خوردن غذاهای مناسب کافی نیست. باید یاد بگیرید که چقدر از اون غذاها هم میتونید بخورید، که ما رو به نکته دوم میرسونه. رژیم کیتو میتونه به شما کمک کنه تا کالری دریافتی خودتون رو به روشی آهسته و پیوسته محدود کنید که منجر به کاهش وزن طولانی مدت بشه. اما اگر به دقت اون چیزی که میخواید بخورید رو بررسی نکنید، کار رو برای خودتون سخت خواهید کرد. یکی از راه‌های فهمیدن این که در رژیم کیتو چقدر باید بخورید اینه که هر چند هفته یک بار پیشرفت خودتون رو بررسی کنید. و اگر نتایجی که میخواید مشاهده نکردید، متوجه میشید که باید تغییر ایجاد کنید. شما همچنین میتونید از ماشین حساب کیتو استفاده کنید که به نظر من روشی دقیق‌تر و راحت‌تر هستش. ماشین حساب کیتو به صورت سایت و اپلیکیشن قابل دانلود هستن. ماشین حساب کیتو به شما کمک میکنه که دقیقاً هدف و میزان خوراک خودتون رو برای هر روز مشخص کنید و همچنین شما رو در این مسیر همراهی میکنه. اپلیکیشن های تخصصی تر هم هستن که مشخصات قد و وزنتون رو میدید و به شما برنامه 30 روزه کیتو میدن. همچنین یک فایل PDF در بخش دسکریپشن همین ویدیو قرار دادم که میتونید دانلود کنید و استفاده کنید عزیزان دلم. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردید. حالا میتونید با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانتون بهشون نشون بدید که به فکر سلامتیشون هستید. همونطور که میبینید ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونید به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشید. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب همدیگه باشید. بدرود.